آمد یادت جناده. میگه من رفتم موقع که آقا رو زهر داده بود، دو امامن که زناشون بهشون زهر دادن، میشه امام حسن مجتبی علیه السلام که امام نهم. جناده از شیعیان بود و از علاقمندان بود. آمد یادت. وقتی آمد دید یه تشتی مقابل حضرت. پرسید آقا این چیه این چیزایی که تو این تشته؟ نمیدونست. فرمودن اینا پاره های جگرمه. آقا شما چرا خودتون معالجه نمی کنید؟ فرمودن مگه مرگم میشه معالجه کرد؟ به مازا و عالج الموت. مگه مرگ قابل معالجه است؟ یعنی من مردم. حسن جان